سلام، اینجا پیاصنعت. خط تولید لوله استیل مخصوص اگزوز. پیاصنعت قادر به تولید لوله استیل از سایز 35 تا 60 با ضخامت‌های مختلف و انواع گرت‌های مختلف 409 409L 304 و 316. تولید لوله اگزوز تو پیاصنعت به این صورته که اول رول ورق رو با استیپر به سایزهای مختلف برش میزنیم و ورق وقتی زمانی که برش خورد وارد دستگاه میشه. مرحله اول فرمینگ که ورق رو تبدیل به لوله میکنه. مرحله دوم جوش لیزر با گاز محافظ آرگون. مرحله سوم سنباده کاری برای پنهان کردن درد و مرحله چهارم سایزینگ برای سایز کردن قطر لوله. مرحله پنجم استریتر برای صاف کردن لوله و مرحله ششم که مرحله نهایی هم هست برش لوله با توجه به طول مورد نیاز مشتری انجام میگیره. خط تولیدی که مشاهده کردید به صورت کاملا اتوماتیک بدون نیاز به اپراتور کارش انجام میده.